شد رها جمله جهان از ستم استبداد، همه عالم بجز از کشور جمشید و قباد. آه از این خاک ستم پرور و این مردم سست، که در این خاک به جز ظلم فلک نارد یاد. دیرگاهی است که از مظلمه شحنه و شیخ، یک دل شاد نیابی تو در این ظلم آباد. جهل پوشیده رخ علم و سفه روی خرد، پیر حکمت شده شاگرد و خرافات استاد. رفته از خاطره ها معدلت کوروش گرد، نو به نو زنده شود مظلمه ابن زیاد. جاهلان را همه اسباب بزرگی مجموع، فاضلان را همه سرمایه هستی برباد. اونچنان زار و نزارند به دوران کین قوم، نشناسند همی گوهر داد از بیداد. اون یکی گرید بر اصغر و این بر اکبر، اون یکی مدح کند اشتر و این یک مقداد. اون دگر چشم به ره مانده که تا از ظالم، دستی از غیب برون آید و بستاند داد. در مقامی که بود شیخک جاهل مرشد، در مکانی که کند غول بیابان ارشاد. نشگفت است که آن قوم ز کف داد خرد، راه گم کرد و به صحرای ضلالت افتاد. متحیر مشو ار شیخ گشوده است دهان، کین در کهنه مبالی است که تاریخ گشاد. غم این خفته یتیمان دل افلاک بسوخت، ای رفیقان چه توان کرد از این غم فریاد. چنگ رهبر همه جا می فشارد گردن خلق، شکر ایزد که یکی دست وی از شانه فتاد.